کلید تمرین 49 ب. 1. نفرت داشتن به معنی بد آمدن بیش از حد است. مثلا او از کتاب نفرت دارد، یعنی او از کتاب بیش از اندازه بدش می آید. 2. عشق ورزیدن به معنی دوست داشتن بیش از اندازه است. مثلا آدم عالم به کتاب عشق می‌ورزد، یعنی از کتاب بیش از حد خوشش می آید. 3. سلامت، قوت و به دست آوردن نیرو خوشبختی بزرگی است. 4. او می گفت شکست برای من موجب ننگ است.